بسم الله الرحمن الرحیم. درس ما هم است امروز به ادامه OSI مدل است که لیر پایینی یا لوور لیر یا هاردور لیر امروز میخونیم سافتور لیر شو خوانده بودیم. خب یک دفعه ریکپ میکنیم دایرکت زود کرده چیه سافتور لیر. خب سلیمان بر ما میگه که لیر هفتم ما چی گفته میشه؟ اپلیکیشن لیر. صحیح است. اپلیکیشن لیر ریسپانسیبل بر چی است؟ ریسپانسیبل فور وات؟ رابطه برقرار کردن بین یوزر و استنشن که application layer is responsible for connecting making an interface between user and the service. سرویس میتونه که HTTP باشه، HTTPS باشه و زیاد هم قسم. یک چی را میسازه بر شما؟ یک اینترفیس میسازه، سفر براتون باز میکنه. کدام پروتکل هست اینجا؟ HTTP که پورت نمبرش چند است؟ 80. HTTPS باز چند است؟ 443. آفرین، بسیار خوب. اینی ها که هستن چی میکنن؟ دیتا یا ریکوست ما را میبرن طرف سندر، طرف سورس دستینیشن و بعد از پس میارن بر ما اینا میارن. دیگه هم دیگه یکی دیگه هم یک پروتکل دیگه هم است به نام FTP. قبلا ای بود، قبلا ای کار میکرد. FTP فایل ترانسفر پروتکل. ای چی میکرد؟ دیتا یا فایل های ما رو ترانسفر میکرد. یعنی HTTP تنها ریکوست سند میکرد، فایل اگر میداشته مثلا اپلود چیزی رو میکردیم یا دانلود که میکردیم او را باز کی میکرد؟ FTP کارا میکرد. فایل مثلا شما در ایمیل سند میکنید یا در واتساپ یا در فیسبوک یا در جیمیل که سند میکردین، این پروتکل هم در پولی HTTPS می بود. آلی نمیکنه، آلی فایل تانم ریکوست تانم کی سند میکنه؟ HTTPS میکنه. یعنی چیزی را که شما اپلود میکنید دانلود میکنید کی کارا میکنه؟ HTTPS میکنه. هم ریکوست تان سند میکنه هم فایل دانلود اپلود میکنه. صحیح است؟ خب بعد از اون لیر بعدی که بود چی بود؟ presentation layer. presentation layer چی است؟ فرمت همون فایل ما رو آها، یک فانکشنش که responsible به خاطر چی است؟ responsible for keeping file format. صحیح است. بعد از او دیگه چی است؟ compression و decompression. آفرین. و انکریپشن دیتا را چی میکنه؟ انکریپت میکنه و هم دیکریپت میکنه. دیکریپشن این کارش است. یعنی سه فانکشن انجام میده. کیپینگ فایل فرمت میسازه، یعنی فایل اکسن میشه فرمت از رو پیش خود میگیره که در سورس هم همون فایل فرمت باشه، در دستینیشن هم که میرسه همون فایل فرمت باشه. و فایل کامپرس هم میکنه و انکریپت هم میکنه. پیش دستینیشن که میرسه باز انمی امی پرزنتیشن لیر در اوجا در دستینیشن باز پاسی رو چی میکنه؟ دیکامپرس میکنه. در آخر باز ما شیری دی درس بسیار در یک سلاید براتون من واضح میسازم. اوکی؟ و بعد از کدام لیر بود؟ لیر 5 نو ترانسپورت لیر. سیشن لیر. سیشن لیر چی میکنه؟ It creates آفرین it creates a session between user and service یا مو network service. network services یک سشن برقرار میکنه. خب دیگه باز ما چی رو نیاز داریم؟ ما پورت نمبر نیاز داریم. این پورت نمبر چی وقت نیاز داریم که هر تب یک در براوزر رو باز میکنیم هر کدام از اون رو جدا بسازه و در هر کدام هم سشن ای چی میکنه؟ سشن کرییت میکنه یا استابلیش میکنه اور استابلیش دیگه مینتین میکنه یعنی نگهداری میکنه که از بین نره سشن. دیگه هم باز در آخر چی میکنه؟ and terminate. تا که ما تب کلوز کنیم باز این خودش چی میکنه؟ terminate هم میکنه. and terminate the session. Session creates or establishes, maintains, terminates the session between user and همون network services. صحیح است. اینی چند بخش ما خواندیم. که باز در هر سشن
از جدا پورت نمبر استفاده میکنه. پورت نمبرها چند هستن؟ 2 به توان چند است؟ 2 به توان 16 چقدر میشه؟ 5036. چند دانش به پروتکل ها است؟ 1024 دانه از این به اپلیکیشن پروتکل ها است، یعنی به پروتکل ها است، پروتکل های مشهور HTTP، HTTPS، DNS، RDP برای از ایناست. همی که میل سند میکنه برای از او جداست یک پروتکل باز از این پورت نمبرها بین از اینمی از 0 الی 1024 است. ما ایمیل که براتون پس میاد یعنی مسیجی که میاد او را هم کی انجام میده؟ همی یک پورت نمبر است در بین ازی به نام یکی ما داریم IMAP و یکی POP3. اینا ایمیل که براتون میاد اینا میارن این دو تا پروتکل. مسیجی را که شما سند میکنی یا ایمیل را که سند میکنی SMTP میکنه، یک پروتکل است. باز برای از اونام یک دانه چی شده؟ نمبر هستن شده. خب اینها ریزرو هستن. چی هستن؟ ریزرو، ریورس نه، ریزرو پورت نمبرز با پروتکل های مشهور. و باز با کلاینت کدام استفاده میشه؟ هر دفعه هر تب نوی رک باز میکنین و هر تب جدا شناخته شده این فکرتان باشه تا 1023 است. اوکی؟ صفر هم کتیش حساب است. باز از 1024 الا 65536 که است و باز با کلاینت ها یوز میشه. هر کلاینت که جدا جدا یک چیز باز میکنه یا یک تب رک باز میکنه و باید هر تب از هم جدا شناخته شود. صحیح است؟ رندملی چیزی که بدل خواهی ویندوز انتخاب میکنه. ببینین همین که در گوگل شما نوشته میکنین نه و در مثال اینجا نوشته میکنین فرض مثال facebook.com این مسیج تون که با مجرد که کلیک میکنین ایرا HTTP چی میکنه؟ ایرا روان میکنه. خب همزمان سشن هم پرزنتیشن لیر هم میشه هست همراه اپلیکیشن. پرزنتیشن لیر چی میکنه؟ ایرا فرمت چی میگیره؟ فرمت چی هست؟ مثلا تکست هستی. صحیح است؟ باز فرمتش گرفتی را کمپرس هم میکنه سایز اگر با کمپرشن ضرورت بود. اگر با فایل سند میکنه دو وقت باز کمپرس میکنه. باز دیگه ایرا انکریپت هم میکنه. امی مسیجی که نوشته کردین facebook.com ایرا چی میکنه؟ انکریپت هم میکنه. ایرا انکریپت با کد چینج میکنه که کس نفهمه چی اکسس شده. صحیح است؟ ایرا انکریپت همزمان ببینین HTTPS از پرزنتیشن لیر هم از این کار انجام میده و سشن هم هسته میاد. این یک جای هستشون یک جای هستن. سشن لیر چی میکنه؟ پورت نمبر مشخص میسازه از سورس و از دستینیشن اردوشه و دیگه هم چی میکنه؟ امی سشن رو برقرار میکنه، جور میکنه و برقرار ارسشون یک جای کار میکنه. مسیج روان یعنی کار بخش سافتور اینمی 3 بخش است. اینی 3 بخش مربوط سافتور میشه. بعد از اینا باز میخوانیم short note. Application layer, presentation layer, session layer, these all layers are called software layers or upper layer. Because these 3 layers show operation which are performed by user application. یعنی در اپلیکیشن صورت میگیره یا در سافتور مثل گوگل کروم، یو سی براوزر یا موزیلا یا ایج. از خاطر چی گفته میشن؟ یا software layer گفته میشن. Now we will study about 4 lower layer. که اینها باز هاردور لیر گفته میشن که اینها کارشان همیشه مربوط به سی پی یو و رم یا دیوایس هایی که اصل میخوانیم در اونجا میباشه. These 4 lower layers show how devices communicate together. اینها باز نشان میدن چطور دیوایس ها کمیونیکیت میکنن. در سافتور لیر خو تنها ریکوست شما جور میشه، پورت نمبر داده میشه و فلان چیز داده میشه. اینا دیگه چطور روان میشه ایره در هاردور لیر ما میخوانیم. When computer A sends data to computer B, how? What happens in the background of this transmission? در انتقال از دیتا چی صورت میگیره؟ Transport layer. Transport layer is responsible for end-to-end delivery. ایرا چی میگیم ما end-to-end؟ یعنی از اینجا تا جایی که ریکوست سند میشه ایرا مربوط کی است؟ مربوط ترانسپورت لیر. ایرا با عهده خود گرفته که از اینجا تا جایی که سند میشه باید چی کنه؟ دیتا را ترانسفر کنه end-to-end. یعنی از این اپلیکیشن تابی رک دیجا باز کردی از اینجا تا هر جایی که از گوگل سرور از فیسبوک است تا این همونجا باید برسه. end to end را به ما میگیم. The transport layer does not actually transport the data despite its name instead. این اصلا دیتا را چی نمیکنه؟ سند نمیکنه. خود همون نام دیتا را اصلا دیتا را خود HTTPS سند میکنه. او را گفتیم
صرف نام دیتا را میگیره در خود باز ترانسفر میکنه. This layer is responsible for the reliable. باز خوبی از این چیز است که با ما اطمینان میده آیا دیتا سند شده یا نشده. باز دو بخش داره، خود ترانسپورت لیر دو بخش داره. اطمینانی سند دیتا را هم بر ما میده. TCP UDP بالکل. ترانسپورت لیر اپریشنز کارهایی را که انجام میده این لیر سرویس نشان میده که سرویس چی است، TCP است یا UDP کنار میخوانیم. سگمنت میکنه دیگه بازی دیتا را از این نمیشه توتا میکنه، خرد میسازه. صحیح است. سیکونس و ریسمبلینگ و هر دیتا که توتا میشه برای یک نمبر اساین میکنه. پشت در پشت توتای دیتا باید چی شوند؟ نمبر داده شوند. باز در جایی که ریسیو میشه در اونجا هم باید پس دوست از نمون نمبر پس ریزمبل شود، یعنی یک جای شود پشت. اگر توتا کنه و نمبر نداشته باشه این خود گدوارد مثل یک پازل واره میشه. پازل خو میفهمینی؟ گدوارد با تاک بشین دوره جور کنی، اگر نمبر باشه زود ما میتونیم نه پشت. ایرور کارکشن اگر کدام ایرور صورت بگیره او را پس کارکت میکنه. ایرور یعنی انتقال دیتا را میبینه اگر نشده پس صورت دوباره کار میکنه سرش. انتقال دیتا را ببینه میشه نمیشه، اگر نشده بود پس را جور میکنه. فلو کنترل و همی انتقال دیتا را کنترل هم میکنه، به عهده داره که کنترل کنه. در مثل سشن لیر که چی را سشن را مینتین میکنه و او را باز نگهداری میکنه تا که ترمینیت کنه. این هم قسم است. همی کنترل دیتا را به عهده داره تا که ایرور اگه صورت بگیره یا نگیره. اگه ایرور صورت نگرفت اون تا وقتی که ما خود ما یعنی بند نکنیم چیزا از بین نمیبره. باز مثالش میدیم. مثلا ترانسپورت لیر یکی TCP است یکی هم UDP مثلا مسیج سند میکنه دیگه به ما اطمینان نمیده سند شد یا نشد. صحیح است. کنترل نمیکنه، فلو روان است، دیتا روان است. اما TCP که وقتی که دیتا روان میشه در می ترانسپورت لیر به ما هر دفعه روان میشه یک چی میده؟ اکنالجمنت میده. مثلا ایمیل که سند میشه میگه ایمیل has been sent، message has been sent یا delivered یا sent به ما مسیج میده. اینی را کنترل میکنه که سند شد اون خلاص است دیگه. خب ببینین contrast between TCP and UDP. در ترانسپورت لیر ما دو دانه چی داریم؟ پروتکل داریم. یکیش به نام TCP دیگهش هم است UDP. TCP و UDP Transmission Control Protocol User Datagram Protocol. اینا مشخص چیزشان هستن، مخففاتشان هستن. TCP چی است؟ Connection Oriented، یعنی کانکشن برقرار میکنه و تا وقتی ایر از بین نمیبره تا که ما خود ما یوزر از بین نبردیم. صحیح است. و UDP چی است؟ Connection Less. دیتا رو سند کنه میره دیگه کانکشن ارتباط، یعنی اول وقتی که دیتا رو سند کنه کانکشن جور نمیکنه، دایرکتلی سند میکنه دیتا را. صحیح است. دیتا رو سند میکنه، کنترل نداره. اکنالجمنت نیست، یعنی وقتی که اگر دیتا سند شد یا نشد به ما اطمینانی نمیده سند اور نات. UDP نمیده اما TCP به ما اطمینان میده. ریلایبل است، قابل اعتماد است که مسیج سند شده یا نشده، اما unreliable اما موضوع اکنالجمنت. سلوور چونی چی میکنه هر دفعه مسیج سند میشه و به ما اطمینانی میده باز سلو میشه. صحیح است. و این فاستر است چون دیتا روان است دیگه، پس مثل او روان وره. پروتکل هایی که در اینجا هست مثلا در TCP مثلا فایل کارهایی را که ما انجام میدیم یا سرویسی که هست در TCP چیه؟ فایل ترانسفرینگ، فایل ترانسفر میکنیم یا ایمیل ترانسفرینگ. یعنی همون مشهورترین سرویسی که در TCP هست و فایل ترانسفر و چی هست؟ ایمیل ترانسفر است. یکی فایل سند میشه با ما میگه نه، مسیج هم که سند میشه با ما یا سنت میگه یا delivered میگه یا هم سین میگه با ما نه، یا هم ایمیل شما که ترانسفر میکنی باز میایه مسیج براتون ایمیل has been sent. اما وایس کال یا ویدیو کال که هست هر دقیقه گپ که میزنین با شما کدام چیز نمیه که مسیجتان چی شد، می گپ یک زدین وایستان رفت یا نرفت. وایسی که زنگ است، نیک وایس مسیج او مسیج است، او یک فایل است. صحیح است. لایف که گپ میزنی یا هم لایف ویدیو کال، اونو دیتایی را که میره کال شما کلش اسکرین پی میبینی که دیتا است. اما میبینین بعضی اوقات نه اینترنت که سلو شد او یک ساعت گپ زده و تو نشنیدی، پس او را بر تو نمیاره. اما فایل اگر باشه
فایل اکسند کنه سند نشه او را پس چی میکنه ریسند میکنه. و پروتکلی که پروتکل نمبر از چند است؟ از TCP 6 است و از UDP 17 است. خیریت؟ خب این حال ما میبینیم که یک PC A و با PC B چطور دیتا را سند میکنه و چی در بک‌گراند صورت میگیره. اوکی. خب اولین کار که صورت میگیره فرگمنتیشن گفتیم، نه در امی ترانسپورت لیر اولین سرویس از اینکه دیتا را چی میکنه؟ سگمنت میکنه یا توتا میکنه، بخش میکنه. این مثلا یک مسیج است hello how are you، داخلش هم question mark. این چی میکنه؟ hello how are you را 2 3 4 5 توتا میکنه. اینا یک توتا 2 تا 3 4 5 سند شد. صحیح است؟ 5 توتا جدا یعنی سند میشه، کلش یک دفعه نمیره. و طور مثال یک مسیج بسیار خرد است، اگر کلان باشه دیتا، مثلا یک MB یک فایل باشه، یک 10 MB فایل باشه، اون قسم زیاد که باشه او توتا میشه. یک مسیج خرد است قدر توتا نمیشه. Data flow from transport layer. ببینین از the transport layer data flow چه قسم است؟ the application هم هنوز دیتا است، the presentation هم the session layer دیجا هنوز دیتا گفته میشن. صحیح است؟ چرا که اینجا یک مسیج که میره دیتا است، باز در ترانسپورت لیر که میاد اینجا دیتا سگمنت میشن، توتا میشن. باز اینجا ما چی میگیم؟ سگمنت میگیم. در ترانسپورت لیر سگمنت میگیم. بعد از اون نتورک لیر است. provide end to end logical address. نتورک لیر چی میکنه؟ IP اساین میکنه. در پالی ازی که در اپلیکیشن لیر HTTPS بود، سشن لیر انکریپت دیکریپت و فایل فرمت میگرفت، سشن لیر هم سشن هم میساخت، استابلیش پورت نمبر اضافه میکرد. TCP هم چی میکنه؟ باز توتا میکنه و دیگه ریلایبل هم است، یا TCP استفاده میکنه یا UDP. بعد از در نتورک میایم با تا پولی دیتا ما IP هم اضافه میشه. IP کمیتر ما پورت نمبر IP کم اضافه شد که لاجیکال ادرس هم میتونه. یکی ما فیزیکال ادرس میگیم، لاجیکال ادرس بار اضافه میکنه. یکی هم لاجیکال ادرس خود کامپیوتر ما را اضافه میکنه، هم دیگه لاجیکال ادرس نتورک ما را که بازور راوتر اضافه میکنه. صحیح است؟ مثلا PCA را پروتکل چیزش IP شی است 192.168.1.1 و این طرف هم 192.168.1.2. اینال دیتا سگمنت ها چی شد؟ پک شد. بعد از او چی است؟ IP اردیشان در مسیج یا در پکت چی میشه؟ اضافه میشه. یعنی باز ایره ما چی میگیم؟ پکت میگیم. در نتورک لیر باز امو مسیج باز چی میشه؟ کمی اضافه میشه، او را باز ما میگیم پکت. در ترانسپورت لیر سگمنت گفته میشه دیتا. در اینجا باز گفته میشه پکت. ببینید دیتا و هم در اینجا چی شد؟ چون دوتا شد سگمنت شد و بعد از در اینجا IP اضافه میشه همراه سگمنت، بازی چی گفته میشه؟ پکت گفته میشه. IP اضافه شد همراهش. اینال میریم طرف دیتا لینک لیر. دیتا لینک لیر چی میکنه؟ provide hop to hop physical address. هاپ ما دیگه یک راوتر میگیم. هر راوتر یک هاپ گفته میشه. صحیح است؟ ایناله باز چی میکنه؟ اگر راوترها در مسیر مسیج ما زیاد بود، باز امی دیتای ما هر مک آدرس راوتر هم اضافه کرده میره در مسیج ما. چون یک راوتر مثلا نزدیک مسیج مک سند کنه در اتصالات یا در MTN، ما با کی وصل هستم؟ مثلا با MTN وصل هستم. MTN خودش یک شبکه اینترنتی است. او وصل است با افغان تلکام. یک تا راوتر در MTN است، یک تا افغان تلکام است. افغان تلکام فرض مثال وصل است از طریق ستلایت با پاکستان. دیگه اوجا راوتر از پاکستان باز با کی دیگر راوتر فرض مثال دبی شاید با هندوستان وصل باشه یا با جرمنی. چند دانه راوتر میشه داره. اینا هر راوتر باید مک آدرسش هم چی شود؟ در پاکت مسد شود که مسیج میره و شناخته شود که از کجا به کجا رفته. پس هم که میایه باید مسیر خود بفهمه که از کجا به کجا از کجا آمده و پس به کجا بیایه. خلاصه بی گپ بسیار ساده. مثلا شما میرین فرض مثال از پاکستان برین یا هندوستان برین، یعنی مسیرتان شما باید بفهمید، آدرس باید شناسایی کنید. اون تو یک چیز است. یا آدرس رو باید بفهمید. اگر آدرس رو نمی‌فهمید راگمک میشه، یعنی 20 جا را پرسان کنید. این قسم مسیج هم همونطور است. هر جای باید آدرسش نشاندهی شود. Provide hop to hop physical address. یکی خو از جایی که مسیج از کامپیوتر یک مسیج ترانسفر میشه، در اینجا هم مک آدرس اضافه میشه. باز که جایی که میره در یک راوتر دیگر راوتر از اونجا هم مک آدرس ها در همین پکیج ما یا در دیتای ما اضافه شده میره. Provide hop to hop physical address. راوتر به راوتر فیزیکال آدرس هاشون چی میشه؟ هم در مسیج ما اضافه میشه. ببینین اول خو از جایی که از کامپیوتر که دیتا میره مک آدرس زوم ثبت میشه.
باز در هر راوتر که میره به اونجا هم مک آدرس اضافه شده میره. اینا پاکت آمد و مک آدرس هم اضافه شد، سورس ان دستینیشن مک آدرس. و دیگه در بخش مک آدرس باز یک نمبر رندوم هم چی میشه اضافه میشه در پالی مک آدرس. باز اینو ما چی میگیم؟ FCS میگیم، فریم چک سیکونس. فریم ها هم باید چی شوند؟ جدا جدا از یکی شناخته شوند. اینال فریم چی است؟ در دیتا لینک لیر چی شد؟ پاکت نامش چنج شد فریم. چرا؟ در اینجا باز مک آدرس اضافه شد. در اینجا مک آدرس اضافه شد. اینال باز در اینجا هم دیتا به شکل فریم که میره، در هر فریم جدا جدا مک آدرس باشه. در پالی هر مک آدرس باید یک دانه FCS هم یک نمبر باید باشه، جدا جدا شناخته شوند. اینا فریم ها هم باید جدا جدا شناسایی شوند. صحیح است؟ اینال ببینین دیتا هنوز در داخل کامپیوتر است. دینی سه لیر هنوز در داخل کامپیوتر است. صحیح؟ در ترانسپورت لیر ای توتش میکنه، هنوز هم در داخل کامپیوتر است، توتا میکنه. در نتورک لیر پالیش اضافه میکنه، IP اضافه میکنه که پاکت گفته میشه. در دیتا لینک لیر باز چی میشه؟ اینجا در پالیش مک آدرس اضافه میشه که بازی چی گفته میشه؟ دیتا فریم گفته میشه. و در آخرم اینو دیگه دیتای ما جور شد، در داخل کامپیوتر دیتا جور شد. دیتا که جور شد اینا میبره از لاین یا در وایرلس تا موج دیگه میره طرف جایی. صحیح است؟ حرکت میکنه دیگه، اینا دیتا میره. Physical layer چی میگه؟ Physical layer is responsible for transmission of data. چی میکنه؟ این دیتای ما را فیزیکلی دیگه اینا رو ترانسمیت میکنه، یعنی انتقال میده. The physical layer will change data to bits stream like electricity, light or waves. این که از RJ45 که میبره نه مسیج که میبره دیگه این را با چی چینج میکنه؟ به سیگنال ها، یا برق یا اگر وایرلس باشه به موج. صحیح است؟ electricity, light or wave. یا اگر لایت باشه است فایبر. صحیح است؟ دوجه این هم کیبل، این مسیج که فریم آمد دیگه چیش میکنه؟ توتش میکنه، شکل باینری میره. اینا پس که ریسیو میشه، این خود سند کرد، ای دیتا رو سند کرد، کلش تو کلش جور شد. صحیح است؟ اینا رو که سند میکنه میره پیش ریسیور، یعنی کامپیوتر بی. این اول چی میکنه؟ چون از لاین آمده نه، ما گفتیم وقتی که دیتا ریسیو میشه از کدام لیر شروع میشه؟ از فیزیکال لیر شروع میشه. صحیح است؟ چون از این قسمت اینا سیگنال های بیت استریم آمد یا الکتریسیتی آمد. الکتریسیتی اول به چی تبدیل میشه؟ به فریم. به فریم تبدیل میشه. بعد از اون باز فریم که تبدیل شد یعنی اول مک آدرس چک میشه. مک آدرس که چک شد بعد از اون پاکت میبینه. در پاکت باز چی بود؟ آی پی آدرس شناخته میشه که آیا مربوط از این میشه یا نه. بعد از اون سگمنت دیتا سگمنت شده، پس اون سگمنت ها رو یک جای میکنه، تو نمبراش هم یک جای میکنه تا مسیج بخونه و مسیج باز در کجا میره؟ در سشن لیر. سشن هم پورت نمبر دیده و میگه مربوط خودم است. و دیگه هم باز در پرزنتیشن لیر که میره فرمت پیش خود داره، فرمت هم پس همون فرمت چینج میکنه که عکس ما دیده بتونیم، دیکامپرس میکنه و دیکریپتش میکنه قابل دید شود. و در بخش اپلیکیشن لیر باز رو ما در اسکرین بر ما شو میکنه. صحیح است؟ پاکت خب در ترانسپورت لیر دیتا چی گفته میشه؟ سگمنت. در نتورک پاکت. در دیتا لینک لیر فریم و در فیزیکال لیر بیتس. به شکل برق یا هم لایت یا هم ویف چینجش میکنه. خب PDU and data encapsulation چی است؟ PDU protocol data unit گفته میشه and data encapsulation. هر دویش چی است؟ دو چیز مختلف است. PDU protocol data unit and data encapsulation چی است؟ هر وقتی که از هر لیر سیس پایین که میایه دیتا بر از او مثلا از سشن لیر که در ترانسپورت لیر آمد دیتا چی شد؟ دو شد سگمنت گفته شد، معلومات خود اضافه کرد ترانسپورت لیر. این را ما میگیم انکپسولیشن. از ترانسپورت لیر که پایین آمد در نتورک لیر آی پی اضافه شد، از اون که پایین آمد مک آدرس هم اضافه شد. یعنی را ما چی میگیم؟ در هر دفعه که در پاکت ها یعنی در دیتا ها آی پی اضافه شد، مک اضافه شد، پورت نمبر اضافه شد و دیگه نتورک سرویس پروتکل نمبر اضافه شد، این را باز ما چی میگیم؟ انکپسولیشن. یعنی انکپسولیت میکنه، کپسول میکنه داخل دیتا را اضافه میکنه در هر لیر. این را ما میگیم انکپسولیشن.
خب as data is passed from the user application down to the lower layer of the OSR model, each of the lower layer adds a header. یک header اضافه میکنه. header یعنی عمود دیتای خود اضافه میکنه. ده. And sometimes a trailer. header و trailer یک چیز است. Okay? trailer کونه میگفتن ولی header میگن. Containing protocol information specific to the layer. هر header اضافه میشه معلومات مربوطه اینمو layer اضافه میکنه. Or we can say information of every layer is called a PDU. information هر معلومات PDU گفته میشه. Protocol Data Unit. This process which all layers adding his PDU is called encapsulation. صحیح؟ Data encapsulation. Sender okay user data. در application layer چی است؟ data layer 7 header می باشه همو HTTPS دیجا اضافه میکنه در data. presentation layer دیجا header layer 6 اضافه میشه که فایل فرمت است دیگه انکریپشن دیکریپشن است. دیجا باز چی است؟ layer پنجم چی است؟ پورت نمبر بالکل. و ترانسپورت layer چی میکنه؟ دیجا امو یا TCP یا UDP نمبر خود اضافه میکنه. اگر TCP بود چند؟ 6. اگر UDP بود 17 نمبر خود اضافه میکنه. و سیکونس هم میکنه، سیکونسینگ هم میکنه. هر دیتا رو توتا میکنه یا سگمنت باز بر از اون نمبر هم میکنه. دیگه در نتورک لیر چی میشه؟ IP اضافه میکنه. هیدر IP اضافه میشه. و در دیتا لینک لیر مک آدرس اضافه میشه. و در آخر هم باز امی کلش به چی چین میشه؟ به بیتس. به بیت چینج میشه یعنی به بار چینج میشه. اینا کی چینج میکنن؟ اینترفیس کارت یا نتورک کارت به بیت چینج میکنه. باز کمی که میخواد برای از لاین قبل از اون کمی که میبره به بیت چینج میکنه به الکتریسیتی یا به بار چینج میکنه. یعنی در هر لیر که دیتا اضافه شد دیگه چی گفتیم ما؟ انکپسولیشن. باز لیر هر دیتای هر لیر خودش چی گفته میشه؟ PDU پروتکل دیتا یونیت. امی پروسه را باز ما چی میگیم؟ ها؟ بسیار تیز میکنه. بسیار زود. بعد چقدر میفهمی گپ داره؟ بسیار زود. ای وسایل بسیار گپا داره. یک کتاب است خود راناستی، اوکی؟ به نام Network and Data Communication بهروز فروزان 4th یا 5th edition داره. سافتش دارم باز هاردش در کتابخانه است. دوجا می 7 وسایل تقریبا اینقدر کتاب است. 15 سال یا 16 سال. باز دیتا کامیونیکیشن هم است. کامیونیکیشن دیتا چی؟ یک خونه نتورک هم گفته که چی است؟ کامیونیکیشن دیتا چطور صورت میگیره رو گفتم. ببینید دیتا انکپسولیشن و دیکپسولیشن. انکپسولیت میکنیم دی از A و د کامپیوتر B دیکپسولیت میشه هر دفعه دیتا. ببینید دیتا اصلا روزم پیش شما بازی کپسولیت میشه. هیدر چی اضافه میشه؟ ترانسپورت لیر. یعنی اگر TCP باشه 6 اگر UDP باشه 17 ایره میشه سگمنت یعنی توتا میشه دیتا. بعد از پالیز چی اضافه میشه؟ IP آدرس اضافه میشه که گفته میشه پاکت. باز در پاکت یک مک آدرس اضافه میشه که بازی گفته میشه فریم. باز ایش به چی تبدیل میشه؟ به بیتس که میبره به کامپیوتر دیگه که میره بازوش ریسیو میشه. اول به شکل بیتس ریسیو میشه. بازی مک آدرس چنج میکنه. اون میبینین دیکپسولیت شده رئیس. مک آدرس را جدا میکنه و آی پی را جدا میکنه. اون صحیح است میگه که دیگه باز چی را پروتکل TCP یا UDP را جدا میکنه. بعد از او هم دیتا دیکریپت میشه و دیکامپرس میشه. فایل فرمتش هم چک میشه. سشنش هم دیده که مربوط به ما است. پورت نمبر دیده میشه و بعد از او اون بازور شما در اسکرین میبینید. اینی کل چیزی که شما میبینید در این اپلیکیشن است. دیگه این قدر دیگه در بک‌گراند صورت میگیره. دیگه کلش در بک‌گراند صورت میگیره. OSR layer devices. ببینید دیوایس هایی که استفاده میشه در اپلیکیشن لیر، پرزنتیشن لیر، سشن لیر، ترانسپورت. ایره باز ما چی میگیم؟ 7 لیر است از پایین شروع میشه. اینهایش مربوط سافتویر میشه. در ترانسپورت لیر کدام دیوایس استفاده میشه؟ فایروال. فایروال میتونه سافتویر بیس باشه، فایروال که در ویندوز داریم، یا فایروال میتونه هاردویر بیس هم باشه. اوکی، هر دویش کار میکنن. در نتورک چی است؟ راوتر است. نتورک ما را شو کنه. صحیح است
یعنی اصلا کار نتورک لیر کی میکنه دیوایس راوتر که نتورک های مختلف با هم شناسایی کنه. این که مسیج میبره صحیح است در راوتر میره، راوتر باز مسیج سند میکنه. خود در راوتر اصلا چی است؟ آی پی اضافه شده. آی پی در کجا سند میشه؟ در راوتر. دیتا لینک لیر دیگه چی است؟ سویچ کار میکنه که سویچ ها به حساب مک آدرس تصمیم خود میگیرن، راوترها که به حساب آی پی آدرس. و فیزیکال لیر باز همون کیبل ها و کنکتر ها و این چیزا است. رید سگمنت، رید پکیت، رید فریم و خلاص. این هم چی است؟ وای فای مودل که چطور کمیونیکیشن در بک‌گراند صورت میگیره.